سلام و درود دوستان، من آیین نیشخان هستم از چنل نیک وایپرز. به کانال ما خوش اومدید. در این ویدیو قرار شما رو با یکی از خارق‌العاده ترین و بهترین اگزاتیک پت ها در جهان آشنا کنیم. بال پیتون یکی از اون گونه مارهای خونگی هستش که اکثریت افرادی که به خزندگان علاقه دارن این گونه رو میپسندن و 90% افراد میتونن به راحتی ازش نگهداری کنن. یکی از گونه مارهایی هستش که در اسارت نگهداری خیلی آسونی داره و به راحتی حتی میشه در اسارت اون رو تکثیرش کرد. ما قراره در این ویدیو این مار زیبا رو بیشتر به شما و علاقمندان به حیات وحش به خصوص مارهای خانگی آشنا کنیم و خصوصیات منحصر به فرد این مار رو برای شما بیان کنیم. بال پیتون ها به دلیل شخصیت آروم و شرایط نگهداری نسبتا ساده یکی از محبوب ترین مارهای خانگی هستند و این خزنده های جذاب میتونن مدت زیادی با شما همراه باشن و برای نگهداری صحیح آنها فقط باید چند تا نکته رو در نظر داشته باشید و به اونها توجه کنید. بال پیتون ها به محیط آروم و ایمن نیاز دارن، یعنی یک تراریوم یا آکواریوم و یا محفظه‌ای که استاندارد باشه و مناسب نگهداری از مارهای متوسط جثه باشه. برای بستر نگهداری مارها بهتر شما از کوکو چیپس که نوعی پوست نارگیل هستش و به صورت ارگانیک و بسته‌بندی شده و کاملا تمیز به فروش میرسه از اونها تهیه کنید و برای بستر مارها از اون استفاده کنید که کاملا بهداشتیه و به راحتی میشه نظافت مار رو رعایت کرد. مورد بعدی که خیلی مهمه دمای نگهداری بال پیتون ها هستش. دمای نگهداری اونها باید بین 26 تا 32 درجه سانتیگراد باشه و اونها نیاز به یک سیستم گرمایی استاندارد مانند پد و یا لامپ حرارتی دارن که متصل به ترموستات باشه و به محض اینکه دما تنظیم شد ترموستات باعث بشه اون وسیله گرمایشی که حالا یا پد گرمایشی یا لامپ حرارتی است خاموش بشه و مجدد وقتی دما پایین اومد دوباره شروع به کار کردن بکنه. بال پیتون ها مارهای رطوبت دوستی هستند و رطوبت محیط اونها باید بین 50 تا 60% باشه و برای حفظ رطوبت مورد نیاز اونها میتونید روزانه از اسپری کردن آب توی محیط نگهداری اونها استفاده کنید و با این کار رطوبت محیط رو حفظ کنید. و در نظر داشته باشید شما باید حتما برای تمامی مارهایی که نگهداری میکنید به خصوص پایتون ها یعنی خانواده پایتون ها و بالاخص بال پیتون باید ظرف آبی مناسب و بزرگ نسبت به سایز اون گونه ماری که نگهداری میکنید در محفظه مارتون داشته باشید. بال پیتون ها هم مثل اکثر گونه مارهای دیگه از جوندگان کوچک و متوسط جثه تغذیه میکنن و شما موظفید برای رفع نیازهای تغذیه مارتون از مراکزی که این گونه جوندگان رو پرورش میدن تهیه کنید. اون جوندگان رو به صورت زنده و یا منجمد شده بسته‌بندی که برای مارهای بالغ هر 1 تا 2 هفته یک بار میتونید روند تغذیه را انجام بدید و برای مارهایی که نابالغ هستند و در حال رشدن شما موظفید هر 5 تا 7 روز نسبت به اون طعمه‌ای که استفاده میکنید مارتون رو تغذیه کنید. بال پیتون ها در اسارت میتونن بین 20 تا 30 سال عمر کنن، البته با نگهداری صحیح و مراقبت های لازم این عمر ممکنه طولانی تر باشه و به حد اکثر عمر مفید اینها ختم بشه. بال پیتون ها ممکنه دچار بیماری های رایجی بشن که یک امر کاملا طبیعیه در موجودات زنده. همه حیوانات و موجودات زنده ممکنه دچار بیماری و ویروس هایی بشن که از محیط بیرون انتقال پیدا میکنه و یا از قبل مارتون به اون مبتلا هستش. برخی از بیماری های رایج در بال پیتون ها شامل عفونت های تنفسی، انگل های پوستی و مشکلاتی مربوط به تغذیه است که تو نگهداری صحیح مانند دمای مناسب، رطوبت و نظافت منظم خود اینها ممکنه به مرور رفع بشه و یا به مراجعه به دامپزشک‌های مخصوص اگزاتیک پت شما میتونید با تزریق داروهای مختلف بیماری مارتون رو رفع کنید. همونطور که تا اینجای تصویر هم مشاهده کردید بال پیتون ها دارای رنگ های بسیار متنوع و رنگ و لعاب خیلی جذاب و دوست داشتنی هستن. اونها کلی طرح‌های متنوع دارن و نسبت به طرح و رنگشون قیمت گذاری میشن. بال پیتون ها جز یکی از گرونترین اگزاتیک پت ها هم به شمار میان. اونا اگر بخوایم به
تومن حساب کنیم از مبلغ حدوداً 10 میلیون تومان آغاز رنج قیمتیشونه تا در ایران به مبلغ 100 میلیون تومان هم من دیدم که رسیده به علت تررنگ خاص و بسیار کمیابی که اون مار داشته. ما قبلا راجع به مورف و طرح الگوی مارها در کلیپ های قبلی صحبت کردیم، مانند مار ذرت و یا کلا گونه مارهای دیگه. بال پیتون ها یکی از خاص‌ترین مارهایی هستن که تنوع بسیار زیادی در مورف، الگو و پترن دارن، همونطور که در تصاویر دارید مشاهده میکنید. و این الگو و پترن هر مار قیمت اون رو افزایش میده و اون مار رو خاص‌تر میکنه، چون وقتی این مارها تکثیر میشن و تخم‌گذاری انجام میدن به این شکل نیستش که از هر بار تخم‌گذاری مثلا 5 مار مشابه و دقیقاً مثل همدیگه به دنیا بیاد. هر تخم و هر نوزاد مار طرح و رنگ و الگوی خاص خودشو داره و پرورش دهندگان این گونه مارها با ترکیب کردن این الگوها و این پترن ها هر سری دارن الگوها و پترن های جدیدتر و خارق العاده تر و خاص‌تری رو ارائه میدن. به همین علت هستش که بال پیتون ها جز یکی از محبوب ترین و مشهورترین مارهای خانگی به حساب میان. بال پیتون ها میتونن بین 90 تا 120 سانتی متر رشد کنن و وزن اونها تا 3 کیلوگرم در اسارت میرسه. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید و ما تونستیم در یک ویدیو یا کلیپ دیگر شما رو با یکی از منحصر به فردترین مارهای خانگی دنیا بیشتر آشنا کنیم و اطلاعاتی که از نظر خودمون داشتیم و صحیح بود رو به شما منتقل کنیم. ممنونم که با حمایتاتون باعث میشید ما بتونیم فعالیت قوی‌تر، مستمرتر و بهتری داشته باشیم و گونه خزندگان جذاب ایران و دنیا رو بیشتر به شما معرفی کنیم و شما رو با حقایق جالب اونها آشنا کنیم. ما آینه نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز و در این مستند تونستیم تا حدی به صورت خلاصه مار بال پیتون رو که یکی از خاص‌ترین مارها و مشهورترین مارهای خانگی هستش رو بیشتر با شما آشنا کنیم.